ما در عصر زندگی داریم که در یک ثانیه میلیون‌ها اطلاعات در شبکه‌های اینترنتی پخش می‌شوند. آیا همه آنها صحیح و دقیق هستند؟ همه روزه پیام‌های زیادی نشر و پخش می‌شوند که بعضی‌هاشان از واقعیت دورند و دلیل و سرچشمه‌های بر دروغ را استفاده می‌برند. اطلاعات قلبکی یا دستکاری شده به نظر اول بی‌ضرر و نظر می‌رسد، اما اکثر آنها به تفکر و شعور انسان تأثیر منفی می‌رساند. پس درستی این خبرها را چگونه معاینه کردن ممکن است؟ برای سنجیدن، دانستن و درک کردن اطلاعاتی بر دروغ از سواد رسانه‌ای آگاه بودن لازم است. سواد رسانه‌ای این مهارت آدمان در تحلیل انتقادی بوده، افزار محافظتی از تاثیرات ضررآور و روندهای رسانه‌ای میباشد. صحیفه‌هایی هستند که فیک‌ها را تحلیل میکنند. در حالتی از صحیفه‌ها نیافتن معلومات درست، میتوانیم از صحیفه‌های رسمی، اعتماد بخش یا رسانه‌های معتبر جستجو کنیم. باز یک راه دیگر، یک خبر را از یک چند رسانه جستجو کردن لازم. ببین که دیگر رسانه‌ها در این موضوع چی نوشته‌اند. این یکی از سامانه‌هایی است که فیک ها را تحلیل میکند. این نشانه ها را در خاطر بگیر. انا ببین، عکس فرستاده تو در اینجا هست. معلوم میشود که این اکو فیک است. نازنین در یاد داشته باشید سالی پیش درباره بانک فیک پخش شد. گویا با آن حبوبچه‌های ویچ سپید را وارد کردند و بعدتر گویا کننده کرونا ویروس بوده است. بیچاره بانک. متاسفانه مردم به دام این خبری دستکاری شده باور کردند و از خریداری آن دست کشیدند. در نتیجه به آنها پوسیدند و تاجران زیانی جدی دیدند. خوشبختانه نفران پیدا شدند که با دلیل و تحلیل‌ها و کارهای عملی اثبات کردند که این همه یک خبر دروغ است. وقتی رسیده است که قاعده‌های این عالم مجازی را از خود کنیم، دانش رسانه خود را عروج دهیم و با فریب و نیرنگ‌های این عالم فریبته نشویم. مطابق بر تحقیقات فوند مسئولیتی نوین عاید سواد رسانه‌ای میان آلمانی‌ها معین کرده است که جوانان نسبت به کلانسالان فیک‌ها را معین می‌کنند. گسترش سواد رسانه‌ای ضرور است. از سواد رسانه‌ای آگاه باشید و به هر خبرهای دروغی که عاید اکولوژی فهم می‌گردد پیش از باور نمودن و به کسی فرستادن اول تحلیل کنید، آموزید. وقتی خلاصه انیق خود را برآوردید، بعد آن اطلاعات را فهم کنید. نگذارید شما را استفاده برند.